سلام عرض می‌کنم خدمتتون. با جلسه 8 از رویت معماری در خدمتتون هستم. خدمتتون عرض کنم که در این جلسه قراره با دستورات اسکیل، اری، گروپ کردن، آن گروپ کردن و ادیت گروپ ها آشنا بشیم. خب طبق معمول یک نگاهی به پاورپوینت هم بندازیم ببینیم که قراره چه مواردی رو با هم در این جلسه آموزش شویم. خب اول اسکیل رو، دستور اسکیل رو شما یاد داریم. اسکیل یک حالت گرافیکال داره و یک حالت نامریکال داره و بعد از اون وارد دستور اری میشیم. فعلا بریم اسکیل رو با هم ببینیم. خب رویت رو باز کنم و در اینجا اولین کاری که میکنم یه دیوار برای شما ترسیم میکنم. خب این دیواری که ترسیم کردم روش کلیک کنم، وارد پنجره مودیفای میشم. دستوری دارم به نام اسکیل. روی اسکیل کلیک کنم. خب الان شما حالتهای گرافیکال و نامریکال رو میبینید. عددی یا حالت گرافیکی. ما با حالت گرافیکی اول کار میکنیم. ابتدای نقطه بیس پوینت از قطعتون رو به دستور میدید و انتهای قطعتون رو هم مشخص کنید. بعد از اون به میزانی که میخواید این قطعه اسکیلش بزرگتر بشه حرکت کنید و کلیک بعدی رو انجام میدید. اسکیل قطعه بزرگتر شد. خب این حالت قطعه‌ای که الان با هم ترسیم کردیم دیدیم یک قطعه خطی بود، اما من میتونم بیام مثلا برای شما یک همچین شکلی رو ترسیم کنم به این شکل و وقتی این رو انتخاب کنم خواهم اسکیل این رو عوض کنم. روی اسکیل که کلیک میکنم با حالت گرافیکال دارم صحبت کنم. اولین کلیک انتها. حالا اگه بزرگش کنم ببینید داره نشون میده به من که هر چقدر این رو میه جلو به همین میزان کل قطعه رو ببینید داره بزرگ میشه. یعنی این زل اگه بیاد جلو بقیه اعضا هم به این شکل باید تغییر پیدا کنم. دقت کنید. حالا کلیک بعدی رو انجام میدم و به این شکل اسکیل قطعه من رو تغییر داد. خب این نوع تغییر اسکیلیه که شما دارید با در حقیقت گرافیکال کار میکنید. اما اگر همین قطعه رو من بیام و رو اسکیل کلیک کنم بذارم رو نامریکال. خب حالا یه حالتی مثل اتوکد پیدا کنی. یه عدد میدم میگم 2، مثلا 2 برابر بشه این قطعه. یه بیس پوینتی رو بهش میدم روی قطعه به این شکل قطعه من رو 2 برابر کرد. خب پس ما الان تو دستور اسکیل هم با حالت گرافیکال هم نامریکال آشنا شدیم. بریم ادامه پاورپوینتمون. خب حالا میخوام بیایم در مورد اری صحبت کنیم. اری که به صورت لینیر انجام بشه یا به صورت رادیال یا به صورت خطی یا به صورت دورانی انجام بشه رو میخوایم به شما توضیح بدیم اصلا اری چیه و چه کاری رو برای شما انجام میده. اری یه حالتی مثل کپی رو برای شما داره. من الان یک قطعه رو اینجا وارد کنم. اینجا یه مدل صندلی داریم. من این صندلی رو صندلی دیگه ای برای شما میارم. مثلا این صندلی رو من میارم توی پروژه میذارم. خب بعد از اینکه رو گذاشتم دستورم خارجیشم صندلی رو انتخاب میکنم. دستوری دارم اینجا به نام اری یا که کلید شورتکاتش هم در حقیقت AR هستش. شورت کیش بخشم شورت.
شورت کیش هم AR هستش. من روی این کلیک کنم، دو حالت رو برای شما میاره، حالت لاینیر، حالت رادیال. من روی لاینیر هستم. بعد از این اگر بیاید قسمتی داره به نام موو تو، میگه سکند تو یا لاست. یعنی اگر من حالت سکند تو رو انتخاب کنم، این قطعه رو که انتخاب میکنم میگه فاصله با دومی رو من بده، فاصله نظیر به نظیر، یعنی اگه وسط اینه فاصله نظیر به نظیر اینا میشه 2 متر. من انتخاب میکنم، میگه چند تا میخوای داشته باشی، میگم مثلا 5 تا و اینتر میکنم. 5 قطعه برای من درست کرد که فاصله نظیر به نظیر این قطعات روی 2 متر هستش. یعنی این 2 متره، این هم 2 متر و الی آخر. این حالتی بود که شما با سکند انجام دادید ترسیمتون رو. اما من میتونم قطعم رو بیام دستور اری رو بزنم و به جای سکند این دفعه همون حالت لاینیر لاست استفاده کنم. حالا اگر اینجا رو شما بگیری بیای جلو، من مثلا 10 متر میام جلو، یک کلیک میکنم، 10 متر بعد یه قطعه برای من ترسیم کرد. اگر من اینو بگم 4 تا میخوام باشه، 4 تا قطعه رو تو فاصله 10 متر ترسیم میکنه، یعنی آخری رو هم من گرفته تو حد لاست، نه که 4 تا فاصله 10 متری ایجاد کنه، توی 10 متر 4 تا ترسیم کنه. یعنی الان فاصله اینا حدوداً باید 2.5 متر باشه. من ببخشید 3 تا فاصله بیشتر نمید، 3 و 33 باید باشه. الان اینجا 3 و 33، این هم 3 و 33، این هم 3 و 33. خب به این ترتیب شما متوجه شدید که سکند با لاست چه فرقی تو دستور اری داره. خب یه حالت دیگه ای داره اری، حالت رادیال. گفتیم حالتیه که به صورت دورانیه. ببین این به چه شکلیه. من میام اینجا یه محیطی رو مثلا با دیوارم ترسیم میکنم، یک محیط گردی رو به این شکل حالا بزرگ میکشم. خب اینا الان اگر بخوام میام اینجا و عدد خارجیشم، یه کامپوننت رو میارم اینجا، یه صندلی رو قرار میدم مثلا. خب حالا این صندلی رو انتخاب میکنم، میگم اینو میخوام اری کنم، ولی اری هم میخوام رادیال باشه، یعنی دورانی چرخشی. اینجا چی رو بهش میدم؟ یا میتونید همون سکند رو بدید یا میتونید لاست رو بدید، فرقی نمیکنه. ولی توی اینجا از شما زاویه میگیره، دیگه از شما طول نمیگیره مثل حالت خطی، از شما یک زاویه رو دریافت میکنه. خب الان ببینید، اگه دستور روتیت رو از جلسه گذشته یادتون باشه، ما گفتیم چی؟ این روتیت الان یه مرکز چرخشی داره. تو حالت رادیال هم یه مرکز دورانی داریم. الان مرکز دوران اینجا دور خود این صندلی، یعنی الان من هر تعداد صندلی بگم بکش، دور این صندلی میکشه. ولی خب مرکز دوران من، مرکز چرخش من این دایره باشه. برای این چیکار میکنم؟ میام مثل دستور روتیت پلیس رو میزنم، میام اینجا مرکز این دایره رو بهش معرفی کنم به عنوان مرکز چرخش این قطعه من، یعنی این قطعه من دور این دایره بچرخه. حالا با چه زاویه‌ای؟ 360 درجه. خب الان اومد برای من 3 تا دونه صندلی ترسیم کرد تو این. حالا من این 3 تا رو مثلا کنم 30 تا دونه. ببینید یک سری صندلی 30 تا دونه صندلی رو به این شکل برای من دور این قسمت
چرخون. به همین شکل من میتونم بیام یک صندلی قرار بدم، یه مقدار مثلا از این صندلی که کشیدم جلوتر، مثلا اینجا تو این فاصله هر چقدر دوست دارید میتونید تنظیم کنید، این رو بلدید، چیز خاصی نداره. بعد هم چیکار کنم؟ بیام میخوام بچرخه دوباره. خب اره رو میزنم، میگه رادیال انتخاب کنم، پلیس رو میزنم، دوباره میگم حول این دایره میخوام بچرخه، دوباره زاویه رو میدم 360، این دفعه مثلا عدد 30 دوباره میزنم، تعدادم رو 30 تا میکنم به این شکل. ببینید الان دوباره انتخاب شد و این قضیه بر شما اتفاق افتاد. حالا اینا رو ما بریم تو حالت تیریدی هم با هم ببینیم. خب الان شما دارید این به اجازه حالت رندرش انجام شده، شما دارید به این شکل این محیط رو میبینید و صندلی هایی که دور این محیط دقیقا چرخونید. پس شما الان با اره‌ای که حالت لینیر داشته باشه، خطی باشه یا رادیال باشه آشنا شدید، جفت اره ها رو آشنا شدید. اما اره یک گزینه دیگه هم دارد، گزینه گروپ بودن یا نبودن و کانسل. این گروپ رو بهتون میگم، فعلا کانسرین رو اول بدونید. کانسرین خب مثل قبله، یعنی حرکت شما فقط در جهت عمود میتونه باشه، حالا در جهت افق یا در جهت ایکس یا در جهت ایگرگ یا در جهت موازات قطعه که قبلا تو جلسات گذشته با هم آشنا شدیم باش. خیلی خوب، بریم جلوتر و یه چیزی رو با هم ببینیم. من اگر یه آبجکت صندلی بیارم بذارم اینجا، وقتی میام روی این صندلی قرار میگیرم به شما یه سری مشخصات پراپرتیز میده. اما روی این صندلی که کلیک کنم اون پراپرتیز رو نمیبینم، چون اینها همه با هم در یک گروه قرار گرفتن. اگه من این صندلی رو آن گروپ کنم، این یه صندلی من قابلیت حرکت پیدا میکنه و مشخصاتش هم میبینم، اما بقیه صندلی‌های من دیگه گروه نیستن، آن گروپ شدن، قابلیت حرکت جداگانه داره ولی هیچ مشخصه هم ازش نمیبینم. خب اینجا من چیکار کنم؟ من مثال رو براتون با حالت یه دیوار میزنم. خب فرض کنید من یک دیوار رو ترسیم کردم، این دیوار رو اومدم چیکار کردم؟ دستور اره رو زدم، رو حالت خطی گذاشتم و اینو مثلا در اینجا گذاشتم، رو سکند بوده، بعد گفتم مثلا 5 تا از این دیوار ایجاد کن با هم فاصله. خب بلدیم تا اینجا میدونستیم. اینا الان توی یه گروه قرار دارن، آن گروپ رو با هم دیدیم در مورد یه صندلی. بریم راحت تیریدی، شما تو اینو انتخاب کنی، ادیت گروپ رو بزنی، ادیت گروپ رو، تک آیتم من میاد مثلا ارتفاع این دیوار رو کم میکنم، بعد برای خروج از ادیت گروپ فینیش رو میزنم، تیک سبزم میزنم خروجی کنه، به تمام دیوارها با هم ارتفاعشون کم شد. یا یه مثال دیگه براتون بزنم، قطعه انتخاب میکنم، ادیت گروپ رو میزنم، میام یه در انتخاب میکنم میذارم اینجا توی این قسمت مثلا، حالا فینیش رو میزنم، به تمام قطعاتی که توی یه گروه قرار داشتند شامل اون در شدن و این در بهشون اضافه شد. اما
گزینه‌ای که باید اینجا بهتون بگم اینه که مثلا من این دیوار رو ترسیم کردم، اومدم روش کلیک کردم، رفتم تو دستور اری، ولی این کلید تیک گزینه گروپ اند اسوسییت رو برداشتم. حالا میام اینجا این رو کپی میکنم به پایین. ببینید این قضیه دیگه برای شما حالت گروه نداره. نیا کنید من یک بار دیگه براتون بیارم. اری من اومدم مثلا میدم 5 تا دیوار میخوام، 5 تا قطعه میخوام ازش کپیش میزنه، ولی دیگه اینا همه مجزا، همه پراپرتیز خودشون دارن. و از نظر من بهتر شما از اول گروه باشن، بعد حالا هر موقع نخواستین آن گروپشون میکنید، ازشون استفاده میکنید صورت جدا، ولی خب میتونید هر تغییری میخواید و روشون اعمال کنید. خب من اری رو به شما گفتم، حالت سکندش رو گفتم، نامبرش رو گفتم و ادیت گروپ و آن گروپ رو بهتون گفتم، حالت رادیال رو بهتون گفتم، با نامبر، با سکند، با لست. اسکیل رو هم کاملا بهتون توضیح دادم. دیگه برای این جلسه چیزی نمیمونه من به شما بگم، ادامه ویدیوها رو در جلسه بعدی می‌بینید. ولی اگه میخواید که ما این روند رو ادامه بدیم و شما از ویدیوهای ما استفاده کنید، ما رو حمایت بفرمایید و اگر از یوتیوب ما رو دنبال میکنید سابسکرایب کنید و اگر از آپارات ما رو دنبال میکنید حتما دنبال کردن کانال رو بزنید و ویدیوها رو لایک کنید. خیلی ازتون ممنونم. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.